بسم الله الرحمن الرحیم. د من یک سوسایتی ابیلیتیز استعدادها فرق مونه. البته ای که ابیلیتیز فرق مونه ای دیپند مونه برای خود انسان ها که بعضی از ابیلیتی خو استفاده مونه و بعضی مثلا تگ است یا سست است یا به قول فارسی زبان ها تنبل است. اونهایی که سست هستن یا تگ هستن یا از ابیلیتی ها استفاده نمونن، شو بیدار بندار مونه، سوب بسته، لنگ زور خواسته، ای افرادها معمولا آیسته آیسته در احساس کمتری مبتلا میشن و همینطور اونهایی که حتی صبحم گابال میشن لیکن در من زندگیشی بعضی از مشکلات در وجود ما یکی ابیلیتی هایشی از بین موره یا استعدادهایشی از بین موره، صلاحیت هایش از بین موره. باز اینا در من سوسایتی وقتی که میگرنه یک نفر دیگه در او ترقی مونه یا یک نفر دیگه در مختلف فیلدز که در او ترقی مونه، ای آهسته آهسته در حسد مبتلا میشه. چرا؟ چون که کسی که ابیلیتی نداره او در احساس کمتری مبتلا میشه و رابطه احساس کمتری که حسد مطابق علم نفسیات واضح هسته. این یک رابطه موجود است ما بین احساس کمتری و ما بین حسد. و در من روایات حسد از من گناهانی کبیره یا باز کسی که حسد داره دیگه ایمانش از بین رفته، لذا ای در حسد مبتلا میشه. وقتی که در حسد مبتلا شد، حسد خود چی سبب میشه که در کینه مبتلا شونه، در عداوت و در دشمنی و در مختلف طریقه ها میخواه امو شوله عداوت یا کینه که منی وجود چی پیدا شده در مختلف طریقه ها میخواه وره خلاف یمزو شخصی که کچی حسد مونه و اگر از فیل چی باشه خو ویلایه باز کاروایار شروع مونه، حمله ها را شروع مونه، تیگز شروع مونه در مختلف طریقه ها. شاید ممکنه الفاظها و جملات بسیار خوب و حتی از کارهای بظاهر بسیار خوب تارگت چی یا هدف چی شخص است که او را میخواه نابود کنه یا او را میخواه از بین ببره. البته تیگه که کسی که کچی حسد مشنه او مشکلات میگرنه، لیکن بیشتر زیاد که زجر میده انسان خود خوره او امویه که حسید امو حسد کرنے والا او خوش که حسد مونه. لذا من روایات هم ده، من علم نفسیات هم ده که انسان باید از این مرض خود خوره نجات بیده و حتی نظریه از ما باید متواتر گیری ماهری نفسیات بوره. لیکن از پیش از ماهری نفسیات رفتو ای بسیار ضروریه که انسان بفهمه که واقعا ما در حسد مبتلا هستم و در من روایت هم ده که انسان محاسبه کنه خود خوره، محاسبه کد آوی صاف. بعضی کد آوی میله ممکنه محاسبه کنه کارهای بچی شیطان جلوه بیده که نه تو درو خوب کار انجام میدی و تو درو خوب حرکات منی یا مثلا تو در من میدان استی یا در من فیلد استی درو کار منی. لذا انسان از خدا پناه بخواه. در آخر شیمیه واقعا که انسان از خدا پناه بخواه که ما گناهکار استم، خدای تو کمک کو چیزهایی که ما خیالم خوب استم و در حقیقت اونا حربه شیطان است، اونها حربه ابلیس است. انسان طرف از چیز توجه بیده. پروردگار عالم دسته های از شما را بگیره. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.